تناسخ در تجربیات نزدیک به مرگ به همراه یک تجربه نزدیک به مرگ کامل. زندگی طبیعی به صورت چرخ است. روز به شب تبدیل میشه و دوباره با طلوع خورشید به روز تبدیل میشه. یک فصل به تدریج جای فصل قبلی رو میگیره. با گذشت زمان نسل‌های جدید متولد میشن و نسل‌های قدیمی میمیرن. میبینیم که توالی پیوسته تولد، مرگ و تولد دوباره در طبیعت نفوذ میکنه. حتی اگه زندگی ما خطی به نظر برسه. بنابراین جای تعجب نداره که ناظران باستانی به ظاهر خطی بودن وجود انسان نگاه کردند و به این نتیجه رسیدن که زندگی انسان مثل جهان طبیعی ممکنه به صورت چرخه‌ای باشه تا خطی. مذاهب، فلسفه ها و جنبش های متعددی باور زندگی چرخه‌ای یا تناسخ رو پذیرفتن. تناسخ یا انتقال مفهومیه که روح یا جنبه‌ای از روح دوباره در زندگی‌های جدید متولد میشه. تناسخ به طور گسترده توسط مذاهب اصلی شرقی به ویژه هندویسم و بودیسم پذیرفته شده و همچنین سابقه‌ای در فلسفه یونان باستان هم داره. با این و مختصر. ولی هدف اصلی تناسخ آموزشه. جهت رسیدن به این هدف ما بارها و بارها روی زمین متولد میشیم و این امر نه بنا به اجبار بیرونی بلکه به دلیل تمایل روح ما به رشده. اشاره به تناسخ و زندگی‌های قبلی در تجربیات نزدیک به مرگ هم به چشم میخوره. از دید این تجربه ها بین این زندگی های متعدد یک هماهنگی و روند تحول هدفداری وجود داره و یک تجربه گسسته و حلول بی هدف روح از یک کالبد به کالبد دیگه نیست. ممکنه این سوال پیش بیاد چرا در همه تجربیات به این موضوع اشاره نشده؟ چون هر تجربه‌ای تمام مؤلفه های NDE رو نداره و همه تجربیات نزدیک به مرگ در یک سطح و عمق نیستند. مثلا دیدار عزیزان درگذشته فقط برای عده‌ای در تجربهشون اتفاق افتاده. یا مثلا تجربه وحدت و یکی شدن با تمام هستی برای همه درک نشده. یا دیدن اتفاقات آینده که فقط برای عده‌ای محدود بوده. این به این معنی نیست که بعد از مرگ کامل هم فقط عده‌ای کمی چنین تجربیاتی رو خواهند داشت. و مسلمه که مرگ موقت فقط شمعی از تمام حقیقت و اتفاقات بعد از مرگ انسان رو نشون میدن. ولی با این وجود اشاره به زندگی‌های قبلی در این تجربیات به اندازه کافی وافر و قطعی هستند که برای کسانی که در کل به صداقت این تجربیات باور دارند صرف نظر کردن از اون به سادگی امکان پذیر نیست. به عنوان مثال در تجربه نت دوگرتی گفته شده می‌دیدم که ستون‌های عظیمی در زیر ساختمانی که در اون هستم قرار دارن و یک پلکان بزرگ از جلوی ساختمان به یک حیاط بزرگ منتهی می‌شد. من درک می‌کردم که در یکی از زندگی‌های قبلیم در بنای شبیه به این روی زمین بودم، شاید در مصر باستان. در تجربه توماس بندیکت گفته شده من از طریق نور دوباره به اقلیم ارتعاشی برگشتم. تمام فرایند معکوس شد و دانش بیشتری به من داده شد. من به خانه یعنی زمین برگشتم و درس‌هایی از فرایند تناسخ به من داده شد. در تجربه کارن شیفر گفته میشه مادر بزرگم و یک شخص دیگه که از زندگی قبلیم میشناختمش و یک فرشته نگهبان اونجا بودن و برای کمک به انتقال من اومده بودن. در تحقیقات دکتر سام پرنیا یکی از تجربه گران این موضوع رو در تجربه خودش درک میکنه. دکتر پرنیا این تجربه رو در فصل 6 کتاب حذف مرگ ذکر کرده. ارواح به من گفتن که باردار بودم. قبل از اون از بارداریم اطلاعی نداشتم. فکر میکردم که یک دلدرد ساده بود. همچنین به من گفتن که روح فرزندم ابتدا رضایت داده بود که متولد بشه و بعد تغییر عقیده داده. اون قبلا در زندگی عذاب فراوانی دیده بود و هنوز نمیتونست دوباره با زندگی مواجه بشه. شاید در آینده با عشق و دلگرمی دوباره به زندگی برگرده. مثال دیگه در تحقیقات دکتر پرنیا تجربه‌گری به اسم تلساهیله. من در حال دیدن صحنه‌هایی از زندگیم بودم.
نه فقط زندگی فعلی، بلکه تمام زندگی هایی که قبلا داشتم. زندگی فعلیم آخرین زندگی بود که به من نشون دادن. این صحنه ها مثل تصویر نگاشت هایی بود که در بچگی داشتم. نقاط کلیدی زندگی هام رو نشونم میدادن. بعد صحنه های کارهای خوب و بدی که انجام داده بودم رو دیدم. به نظر می رسید که کارهای خوبم به کارهای بدم می چربید. هرچند در زندگی های قبلیم بعضن کارهای وحشتناکی هم انجام داده بودم. من با ارواح عزیزانم که در این زندگی یا زندگی های گذشته فوت شده بودن ملاقات کردم. اونا جسم مادی نداشتن و فقط انرژی بودن. من بلافاصله میشناختمشون و اونا هم منو میشناختن. مخصوصاً بعضیاشون که به غیر از زندگی فعلی در زندگی‌های دیگه هم با من بودن. تناسخ با بقیه جنبه‌های جهانبینی اندی هم همخوانی داره. بر طبق این تجربیات هدف از زندگی زمینی رشد روحی و یادگیری درس‌های معنوی است. هر زندگی از نظر زمانی و شرایط محدوده و فقط امکان تجربه تعدادی محدود از جنبه‌های وجود ما رو به ما میده. مثلا در یک زندگی ممکنه روح اراده کنه در بدنی معلول و از نظر مالی فقیر و از دید جامعه بی اهمیت به این دنیا بیاد تا با چالش‌های اون روبرو بشه و درس‌های مربوط به این نوع زندگی رو یاد بگیره. همین انسان در یک زندگی دیگه ممکنه بخواد در قالب شخصی ثروتمند و مشهور و صاحب نفوذ به دنیا بیاد تا چالش‌های متفاوتی رو تجربه کنه. مثلا هویتش رو در مال و قدرت و شهرت ندیدن و کمک و شفقت در حق افراد ضعیف‌تر. بنابراین به نظر میاد که معمولاً یک زندگی منفرد برای یادگیری و رشد روحی بسیاری از ما کافی نخواهد بود. همچنین از دید بحث عدالت الهی، آیا منصفانه است که به انسان تنها یک فرصت تکرار نشدنی برای یک زندگی کوتاه چند ده ساله یا برای بعضی حتی کوتاه‌تر داده بشه و انسان تا ابدیت محکوم به دیدن نتایج اون باشه؟ اگر اینطور باشه مرور زندگی چه فایده‌ای داره وقتی که شخص هرگز امکان تصحیح رفتار و عملکرد متفاوت رو نخواهد داشت؟ بعد از مرگ زندگیمون رو مرور می‌کنیم تا بدونیم امکان رفتن به جایگاه بالاتر رو داریم یا نه. اگر این امکان به ما داده بشه میتونیم اون جایگاه رو در اختیار بگیریم. در ضمن میتونیم با خانواده روحی و دوستان در ابدیت باشیم و همینطور در قلمرو پایین‌تر هم تناسخ پیدا کنیم تا در صورت علاقه به پیشرفت دیگران کمک کنیم. و یا اینکه امکان رفتن به جایگاه بالاتر رو به دلیل یاد نگرفتن دروسمون نداریم و باید دوره قبل رو تکرار کنیم. دقیقاً مثل مدرسه. و چیزی که جهنم نامیده میشه. البته نه با مفهومی که ادیان تعریف کردن. جهنم چه هدفی میتونه داشته باشه؟ چون تنبیه حتی از جانب خودمون فقط وقتی خردمندانه است که به بهبود رفتار در آینده منجر بشه. وقتی که دیگه هیچ فرصت مجددی نباشه فلسفه و حکمتش چیه؟ ضمناً چجوری میشه تفاوت‌های بسیار زیاد در شرایط زندگی مادی و محیطی انسان‌ها رو براشون توجیه کرد؟ این همه اختلاف در درجه و مقدار حکمت‌های معنوی و رشد و هدایت‌هایی که انسان‌ها دریافت می‌کنن چی؟ مثلا یک نفر تجربه نزدیک به مرگ داره و بسیاری از حقایق رو با چشمش دیده و این فرصت رو پیدا کرده که برگرده و زندگیش رو اصلاح کنه. در حالی که تعداد زیادی از انسان‌ها نه تنها این فرصت رو نداشتن بلکه در محیطی زندگی کردن که یا سخنی از معنویت و خدا در اون نبوده و یا دین به بدترین شکل و با تحریف زیادی عرضه شده، طوری که کاملا از دین و خدا متنفر و دور شدن. آیا این زندگی منفرد و غیر قابل تکرار منصفانه است؟ ادگار کیسی میگه ما بارها زنده شده و میمیریم. دلیل اینکه گذشتمون رو به یاد نمیاریم اینه که حافظه روحانی عظیم ما زمان تولد به مغزمون منتقل نمیشه. هر چیزی که در این زندگی جدید میدونیم
یا چیزهایی که یاد میگیریم و یا بخشی از اون از حافظه مربوط به یادگیری‌های زندگی‌های گذشته ماست. با شروع هر زندگی تمام تعصبات، موانع یادگیری و فنون نادرست از ذهن ما پاک میشن و ما آماده یک شروع تازه خواهیم بود. مثل یک سال تحصیلی جدید در مدرسه. و مثل مدرسه وقتی که به اندازه کافی دروس زندگیمون رو یاد گرفتیم فارغ التحصیل میشیم و دیگه نیازی به برگشت به زمین نخواهد بود مگر به عنوان داوطلب آموزش به سرگردانان. خانم امبر ولز محقق تجربه نزدیک به مرگ میگه هدف اصلی تناسخ آموزشه. ما به منظور رسیدن به این هدف بارها روی زمین متولد میشیم و این امر نه به دلیل فشار بیرونی بلکه به این علته که ما به عنوان روح تمایل به رشد داریم. تجربه‌گری به نام ساندرا راجرز مرتکب خودکشی شد و تجربه نزدیک به مرگ داشت. نور به اون امکان دسترسی به دانش نامحدود رو داد. به او گفته شد که میتونه در نور بمونه به شرط اینکه بعداً دوباره تناسخ پیدا کنه تا تمام مسائلی که اونو به نقطه خودکشی رسونده بود مجدداً تجربه کرده و به مشکلاتش غلبه کنه. یا میتونه دوباره به زندگی حاضرش برگرده و باقی مونده همین زندگیش رو تجربه کنه و در همین زندگی بر مشکلاتش پیروز بشه و اون ترجیح داد که برگرده. محققی به نام کنت رینگ، استاد ممتاز روانشناسی در دانشگاه کنتیکت و محقق در زمینه تجربیات نزدیک به مرگ، شواهدی از تناسخ رو در بعضی از مصاحبه‌هاش شنید که گزارش اونها در آرشیو نوارهای صوتیش موجوده. گزارش 1: موجودی که در تجربه نزدیک به مرگم با هم صحبت کرد گفت که پسر بزرگم قبل از این زندگی 14 تجسم در قالب زن داشته. گزارش 2: تجربه‌گر دیگه‌ای گفته تمام زندگیم جلوی چشمم بود. هر چیزی که انجام داده یا نداده بودم. اما نه فقط این زندگی بلکه تمام زندگی هم. میدونم که این حقیقت تناسخه. تناسخ قطعیه. تمام زندگی هم نشون داده شد و دیدم چجوری بر چیزهایی که در زندگی‌های دیگه انجام داده بودم غلبه کرده بودم. ولی هنوز بعضی از مسائل نیاز به اصلاح داشت. گزارش 3: سوالات زیادی داشتم و میخواستم بدونم اونها یعنی موجودات نورانی چی کار میکنن و این جنب و جوش در این اطراف برای چیست. یکی از اونها یک قدم به جلو گذاشت. نه تنها از یکی بلکه از تعدادی از اونها اطلاعات میگرفتم. همشون منتظر تناسخ بودن. بسیاری از تجربه‌گران گفتن که چرخه تناسخ در نهایت به پایان میرسه و وجود در اونجا یک وجود روحانی خالص خواهد بود و در نهایت با خدا یکی خواهند شد. تجربه‌گری گفته در نهایت شما در قالب خالص روحانی مثل یک موجود روحانی پاک موجود خواهید بود. تجربه‌گر دیگه‌ای میگه شما بخش لاینفکی از خدا میشوید. وقتی همه به اون نقطه برسند خوشنودی و آرامش مطلق محقق میشه. نمونه یک تجربه نزدیک به مرگ با درک تناسخ از سایت NDRF. تجربه کاترین. این اتفاق در فوریه سال 2001 افتاد. من که بارداری درون لوله رحمی داشتم تحت عمل جراحی اضطراری قرار گرفتم. عمل من با مشکلاتی مواجه شد و به خاطر یک پارگی خون زیادی از من رفت. در جایی در بین عمل جراحی احساس کردم که خارج از بدنم هستم ولی مثل دنیا با چشم‌هام نمی‌دیدم. به نوعی می‌دونستم که در حین عمل جراحی اتفاقی بحرانی افتاده و این درک رو داشتم که به عنوان موجودی روحانی و معنوی باید خارج از بدنم بمونم چون ممکنه بدنم دیگه قابل استفاده نباشه. از دوردست و در افق مکانی رو می‌دیدم که شبیه یک شهر نورانی بود. نوری که ورای هر چیز دنیوی به نظر می‌رسید. با اینکه نوری درخشان در مکانی که به اونجا رفتم رو یادمه ولی رد شدن از درون یک تونل رو یادم نمیاد. یادمه که به صورت شناور به سمت نور حرکت کردم.
احساس آرامش و رضایتی فوق‌العاده داشتم. به مکانی رفتم که هم طبیعت زیبایی داشت و هم ساختمان‌هایی با شکوه. یادم نمیاد که هیچ کدوم از بستگان درگذشتم رو ملاقات کرده باشم. با این حال میدونستم که همه اونها اونجا هستن و هر وقت که بخوام بهشون دسترسی خواهم داشت. با این حال با موجوداتی که به پیشوازم اومده بودند احساس قرابت و آشنایی میکردم. یکی از این موجودات سگ دوران کودکیم بود. دانش و اطلاعات در این مکان از طریق روش‌های ارتباطات بشری منتقل نمی‌شد، بلکه اطلاعات رو به شکلی ترکیبی تجربه می‌کردم. به طوری که هر وقت روی موضوع خاصی تمرکز می‌کردم به جنبه‌های مختلف دانش و آگاهی مربوط به اون موضوع دسترسی داشتم. از این طریق هر وقت سوالی داشتم جوابش رو بلافاصله درک می‌کردم. بهترین شکلی که میتونم این نوع تبادل اطلاعات رو توضیح بدم اینه که اطلاعات و آگاهی به صورت یک سری تأثیرات احساسی و درونی درک میشد که حقیقت اونا رو قبول میکردم، چون در اون بود مفهوم دروغ و مغلطه وجود نداشت و چیزی جز حقیقت نبود. من هیچ پیکر و قالبی به مفهوم متعارف اون نداشتم. ولی اگر با خودم فکر می‌کردم که باید بدنی داشته باشم، یک پیکر و قالب برای خودم به وجود می آوردم. وگرنه فقط یک ضمیر و جوهره بودم. بدون وزن و شاید هم از جنس نور. احساس درک و هوشیاری من در اون بود از دنیا بیشتر بود و همه چیز خیلی زنده‌تر و عمیق‌تر از دنیا حس می‌شد. ارتباط و انتقال افکار و ایده ها کاملاً معنیدارتر از زمین بود. و میتونستم بفهمم که این معانی چند وجهی و چند جانبه هستند. رنگ‌ها و حتی اصوات بسیار زنده‌تر و غنی‌تر از دنیا بودند. کلاً همه چی از دنیا و زندگی روی زمین واقعی‌تر و زنده‌تر بود. دو وجود نورانی منو به درون یکی از ساختمان‌های اونجا هدایت کردن تا زندگیمو نشونم بدن. این وجودهای نورانی شکل و قالب خاصی نداشتن. ولی اگر من دربارشون فکر می‌کردم در هیئت و ظاهر کلی یک انسان به نظر می‌رسیدن، وگرنه تنها وجودهای نورانی بودند. این ساختمان‌ها طوری برپا شده بودند که با طبیعت اطراف ترکیب و ادغام می‌شدند. این یک شهر معنوی و روحانی بود که با طبیعت اونجا در هم بافته شده بود. ساختمان‌ها مثل خونه‌های تابستانی روباز بودند. اگر من به ساختمونا فکر می‌کردم شکل و قالب و جزئیات بیشتری پیدا می‌کردن و اگر فکر نمی‌کردم جزئیات و شکل و فرمشون کمتر می‌شد. یادمه که یک صفحه بود که انگار روی یک میز قرار داشت و در واقع به نظر من اینطور جلوه می‌کرد. زندگی من مثل یک فیلم روی صفحه به نمایش در اومد. مثل فیلم میتونستم متوقفش کنم یا روی قسمت‌های مختلف و مهم زندگیم تمرکز کنم. میتونستم این قسمت‌ها رو از چند زاویه و دیدگاه متفاوت بررسی کنم. مثلا از دیدگاه کسانی که به نوعی تحت تاثیر قرار داده بودم. اگر این مرور زندگی به این شکل روی زمین انجام شده بود، زمان بی‌نهایت طولانی مصرف میشد. ولی در اون بود زمان به شکلی که ما میشناسیم وجود نداشت. تنها زمان حال بود و همه چیز با هم و در زمان حال اتفاق می افتاد. تنها عاملی که باعث میشه به نظر برسه که زمان به شکلی خطی پیش میرفت اینه که من اتفاقات سوی برتر رو با ترتیب خاصی تعریف میکنم. شرح این قضیه واقعا سخته، ولی زمان اونجا هیچ شباهتی به زمان روی زمین نداشت و معنی و خاصیتش رو از دست داده بود. بعد از مرور زندگیم به ملاقات موجودات نورانی دیگه‌ای برده شدم که به نظر از دو وجود نورانی که منو به اونجا آورده بودن خردمندتر و پخته تر بودن. نوری که ازشون ساطع می شد با نور موجوداتی که منو برای مرور برده بودن متفاوت بود و خالصتر به نظر می رسید. من با موجودات نوری تازه ملاقات کرده راجع به مرور زندگی و تصمیماتی که در طول زندگی گرفته بودم و جاهایی که میتونستم بهتر عمل کنم صحبت کردم. من احساس احترام و ستایش زیادی برای اون موجودات قائل بودم و احساس میکردم که منو به طور کامل و بدون هیچ قضاوتی دوست داشتن و به این احساسشون کاملا اطمینان داشتم.
و این احساس گرمی مطبوع یک حاله نورانی رو در اطراف من داشت. نتیجه این گفتگوها راجع به مرور زندگیم این بود که برای من بزرگترین مشکلات و چالش‌ها این نبوده که به عمد تصمیم گرفته باشم کاری اشتباه انجام بدم، بلکه زمانهایی بوده که میتونستم کاری انجام بدم ولی هیچ کاری نکرده بودم. نتیجه این بود که وقتی به زمین برگشتم باید حرکت کردن و عمل رو انتخاب کنم و از تجربه ها و احساساتم استفاده کنم تا منو در اعمالم هدایت کنن، تا اعمالم از روی عشق باشن. قبل از بازگشتم به زمین نوعی توافق بین ما وجود داشت که من میتونستم در قسمت‌های خاصی از این مکان باشم، ولی نمیتونستم که بیشتر داخل اون شهر و محل بشم. برای مثال نمیتونستم به جاهایی برم که اطلاعات بیشتری راجع به آیندم در زندگی روی زمین کسب کنم، با اینکه میدونستم که به محض برگشت به زمین تمام اون آگاهی ها رو از دست خواهم داد. ولی من در منطقه‌ای که باغ‌های زیبا داشت موندم. این باغ‌ها خیلی خیلی سبزتر از رنگ سبز روی زمین بودن و رنگ‌ها زنده و غنی بودن. در این مکان من بی‌وزن بودم. به هر دانش و آگاهی که می‌خواستم دسترسی داشتم. همچنین هیچ احساس درد یا خستگی نداشتم چون اصلاً بدنی نداشتم. تنها جایی که در طول تجربه‌ام احساس کردم که پیکر و قالبی دارم وقتی بود که در باغ بودم. موجودات دیگه‌ای که در باغ بودن هم بیشتر از بقیه جاهای تجربه‌ام ظاهری انسانگونه داشتن. فکر کنم علتش این بود که در این باغ نیمکت و سنگچین‌هایی برای نشستن و قدم زدن و چیزهای دیگه‌ای وجود داشت که لذت بردن از اونها نیاز به بدن داشت. اونجا چیزی به جز اینکه حقیقتاً خودم باشم غیر ممکن بود و بیشتر از روی زمین احساس می کردم که واقعاً خودم هستم. من مدتی که به زمان روی زمین خیلی طولانی بود در این باغ‌ها صرف صحبت کردن با افراد مختلف کردم. یکی از این افراد یک معلم بزرگ معنوی بود. اون موقع من تصمیم گرفتم که مسیح خطابش کنم. ولی حالا که فکر می کنم اون یک سخنگو از طرف خدا بود که به اراده الهی آگاهی و اشراف خاصی داشت و نام و عنوانش اهمیتی نداشت. ما برای مدتی که روی زمین ساعتها یا روزها بود با هم صحبت کردیم. هوا همیشه روشن بود. انگار همیشه بعد از ظهره. برعکس روی زمین در اونجا گپ زدن و مصاحبت با مردم برام احساسی پر از انرژی و نشاط به وجود می آورد. چون من روی زمین فردی ساکت و در خود بودم. یادم نمیاد که راجع به چه چیزهایی صحبت می کردیم. به جز اینکه میدونم گفتگوی ما در مورد نوعی دانش و آگاهی خاص بود که روی زمین به اون دسترسی نداریم. چیزی که از این تجربه یاد گرفتم این بود که باید عمل و حرکت رو به جای بی حرکتی و رکود انتخاب کنم. باید رفتارم طوری باشه که کمک کنه تا آگاهی و عشق بیشتری به دنیا بیارم. اون معلم بزرگ به من گفت که باید برگردم. با اینکه هیچ وقت به طور خاص از من پرسیده نشد که میخوام برگردم یا نه، این فهم و توافق وجود داشت که من برخواهم گشت. اولین چیزی که بعد از برگشت یادم میاد این بود که در اتاق بیمارستان بودم و پدرم در کنار تختم نشسته بود و به من گفت که خیلی خوششانس هستم که زنده موندم چون در زمان جراحی مشکلات جدی برام پیش اومده. من در تجربه‌ام درک کردم که ما موجوداتی نیستیم که از دنیای مادی به جهان معنوی سفر کنیم، بلکه ما متعلق به جهان معنوی هستیم و به طور موقت روی زمین اومدیم. فهمیدم که بالاترین عملیه که از روی عشق انجام شده باشه و فهمیدم که بعضی از درس‌ها رو فقط روی زمین میشه یاد گرفت به خاطر درد و چالش‌های زندگی در روی زمین. به من فهمانده شد که بعد از پایان زندگیم در دنیا به اون مکان برمیگردم و دوباره زندگیم رو مرور خواهم کرد و میتونم دوباره زندگی روی زمین رو تجربه کنم، ولی در بدنی متفاوت.